Assalamu alaikum everyone. Welcome to Voice of Hazara News. السلام علیکم دوستای گل امید منم جور و صحتمند و سلامت باشین. ما هستم از عبدالله دلنواز میزبان شما از وایس آف هزاره نیوز. تمامتون را خوش آمدید میگم و امروز دیوانه روزی رسم و موجود هستم در حسینیان فامیلی پارک و همونطور که خودمون خبر هستیم مردم از گذشته 20 سال بسیار بد روزانه در مابین انتشار کرد و الحمدلله بعد از 20 سال ما تونستیم که خوشی‌ها را جشن بگیریم و دوستا قوما کستا در روزای عید قد فامل خمایند در مختلف پارگاه شرکت مونن که دولتای خو و پارگاه هم که مابین وزارتان جوړ شده بهترین سهولیت‌ها را مابین معاشره پروواید مونه برای اولادهای مو شما و شما پس پیش از ما دیده میتونید که بسیار بهترین باز اشته است که زنسلودنش میشید و ساتری مونه بسیار بهترین است. دیگه ما تمام قوما را امیدوارم که بلیل بایش خنده باشه و این ویدیو تا آخر شما تو خیرین تا که شما هم اگر جای دور هستین از کویتا برو هستین از شهر دور هستین شما بتونین که حتی خوشی از ما شریک شدین و خد از ما همیشه خوش باشین یک جای خوش باشین و سلام ویدیو تا آخر بیننده باشین. سفر دید علی ولی سفر بلکنه سفر بیا این طرف بیا لا این طرف بیا شوارم پشت ده روبروی از ما بستان قربان بیرارو خوشی پاک از مسلمان بیرارو خوشی پاک از مسلمان بیرارو ده هر خانه بری خوشحالی داره عجب جشن فراوان بیرارو عجب جشن فراوان بیرارو مبارکی دی قربان بیرارو شویدی صابه گردو که خوب فرصت و دوران بیرارو که خوب فرصت و دوران بیرارو اونا صایب خورا پرتم کنه رحمت خدا کلون بیرارو رحمت خدا کلون بیرارو مبارکی دی قربان بیرارو. دوستا یک از بهترین جاهایی که برای اولادهای رزق که بسیار بهترین بازیچه‌هایی داره آماریم درون پارک حسینیان است. بریم تو خانم چیز است بخیر. یکی از بهترین جمپینگ ها اینجا موجود است که اولادها برایش جمپینگ مونه. ولی وایس آف هزاره نیوز یوتیوب تو خلاله باش.
شیرینگ است دوستا ولاتای رضا بنچ بازی مونه بازی ساعتی منو ترین میشلن آفرین بچه را نونو مزه میگه؟ آفرین نونو را حالا زغمو دوستا مومدیم بخیر ده حسینیان فیملی پارک تو خانین روی در روی گواز است بسیار بهترین فیملی ما دیم بسیار بهترین گازام داره لیکن خطرناک هم است قرار بیشی تو از کی هستی؟ ها؟ از دختره؟ از خود نه از نه بابا معلومه نوشکی یکی نی هب برایش بس علیه دیگه اش نشو بدم شما ارتاخ کد ویدیو ارتاخ دوستا چینل وایس آف هزاره نیوز سابسکرایب کد بلایشم بلیش فوتوی بابا مزاریه پروفایل چه دیگه ایش دیگه گازه ایش دیگه ایش است دوستا جور بخیر فرزه بخیری Bakan mı garustali? Hayati ben istaham.
Okay friends, I hope that you guys are enjoying the video. Kindly subscribe Voice of Hazara News on YouTube and follow us on Facebook page. And be a member of Voice of Hazara News on social media. By your click and subscription to the channel, you can be our member. This is amazing. And I hope you guys are enjoying this video. All are laughing with the loud, they're laughing loudly. This is amazing. Woo! Wow, great. Hello guys, once again we are here. So you can. Oi baba, unush kam karkarch burjda khayal kar. No. No. All the very best. Goodbye. Good luck. Just go now. This is amazing. दोस्तों की वॉइस ऑफ ज़ारा न्यूज़ है. सब्सक्राइब ना करें तो सब्सक्राइब करें. مسافرة بخير رسيت. دوستایی که وایس آف hazara نیوز سابسکرایب نکرده سابسکرایب کنید بلایشم تا که دیگه ویدیوها یا برنامه از ما که در مابین معاشره شده است شما دیده بتونید و برنامه بزم سخن از ما را حتما ببینید باشین، چون که بهترین آدمایی که در مابین معاشره زندگی مونه اونا رو دعوت میدیم و روزانه ما دیسکشن مونیم درباره مختلف موضوعات. حتما ببینید باشین ما را از بزم سخن وایس آف hazara نیوز.
और दोस्तों के भले वॉइस ऑफ हज़ारा न्यूज़ भले फेसबुक मोर फॉलो ना कदा शुमा मेतन फॉलो करें वॉइस ऑफ हज़ारा न्यूज़ रा ताकि मुख्तलिफ बरनामा इज्तिमाई از ما شما भले वॉइस ऑफ हज़ारा न्यूज़ फेसबुक हम बिनिंदा बाशिन Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notifications so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News.